کنترل دیابت و قند خون به عوامل مختلفی بستگی داره، از رژیم غذایی بگیرید تا داروها و ورزش و حتی میزان خواب و سطح استرس. ولی توی مطالعات دیدن برخی از مکمل‌های غذایی هستن که کمک میکنن فرد سطح قند خون بهتری داشته باشه که توی این ویدیو 7 از مهمترین هاشو می‌خوایم با هم بررسی کنیم. خب اولین مکملی که میریم سراغش مکمل منیزیم هست. چرا که دیدن افرادی که خب مشکل قند خون دارن معمولا سطح منیزیم پایینتری دارن، به خصوص اونایی که قند خونشون کنترل نیست. یکی از علتاش هم اینه که هرچه قند بیشتر باشه خب فرد سطح دفع ادرارش بیشتر میشه و از اون بر منیزیم هم بیشتر از دست میده دیگه. و دیدن منیزیم کمک میکنه که عملکرد به خصوص انسولین بهتر بشه، چرا که باعث میشه اون پمپ هایی که مسئول ورود قند به سلول هستن و خب انسولین اونا رو فعال میکنه، منیزیم اینو تشدید میکنه و کمک میکنه سطح قند خون در مجموع پایین‌تر بیاد. منابع غذایی مختلفی داره، از سبزیجات برگسبز بگیرید تا مغزها و دانه ها که در خصوصش اصلا ما ویدیو جداگونه داریم، لینک رو توی توضیحات قرار میدیم. فقط دقت کنید اگه خواستین مکمل منیزیم بخورید سمت منیزیم اکساید نرید، چرا که میتونه واسه دلدرد و اسهال بشه. دومین مکملی که دیدن خیلی تاثیرگذاره بحث کروم هست که به صورت پیکولونات کروم توی بازار شما اونو میبینید. اصلا کروم با مکانیزم و هضم و جذب کربوهیدرات ها خیلی در ارتباطه و اگر کروم بدن پایین باشه خب اصلا متابولیسم کربوهیدرات ها خوب انجام نمیشه. از طرفی دیدن کروم باعث ترشح بهتر انسولین هم میشه. منابع غذایش بیشتر گوشت ها هستن، غلات کامل هستن، سبزیجات برگسبز هستن، ولی خب مکملش هم شما میتونید استفاده کنید. فقط دقت کنید اگر جز افرادی هستید که آنتی اسید دارید زیاد میخورید به خاطر حالا ترش کردن و اینها، این میتونه جذب کروم رو کم کنه. ویتامین بعدی اون ویتامین B12 است که یکی از اصلی ترین ویتامین ها در خونسازی هست. از طرفی دیدن ویتامین B12 نقش خیلی مهمی در حمایت های سلول های عصبی داره. یکی از مشکلاتی که بیماران دیابتی پیدا میکنن نوروپاتی محیطی، یعنی کم کم سلول های عصبی شروع میکنه به خب تخریب شدن و خراب شدن به خاطر قند بالا، به خصوص در انتام های تحتانی، یعنی مثلا سر انگشتان دست و پا به مرور شروع میکنه به مورمور شدن، حتی زخم ایجاد میشه و اینها، که B12 خیلی کمک میکنه این اتفاق کمتر بیفته. از طرفی ما به ویتامین B12 نیاز داریم در افراد دیابتی، چرا که متفورمین یه داروی شایع در این افراد هست که مصرفش در طولانی مدت میتونه باعث بشه سطح ویتامین B12 کم بشه. به خاطر همین B12 رو گاهی اوقات ما به صورت مکمل به افراد دیابتی توصیه میکنیم. منابع غذاییش هم بیشتر منابع غذایی حیوانیه که مثلا ما یه ویدیوی جداگونه در رابطه باش داریم، لینک رو توی توضیحات قرار میدیم. ویتامین مهم بعدیمون ویتامین خورشید یا همون ویتامین دی هست و دیدن کسانی که مبتلا به دیابت هستن معمولا حدود 70% کمبود ویتامین دی دارن و وقتی مکمل یاری میشن با ویتامین دی هم قند خون ناشتاشون بهتر میشه، هم اون قند خون 3 ماهه‌شون یعنی هموگلوبین A1C شون بهتر میشه. نقشش رو معمولا توی عملکرد بهبود انسولین دیدن و پاسخدهی سلول ها. منابع غذایش همونجور که میدونید خیلی محدود هست، حتی در خصوص منابع غذایش ما ویدیو جداگونه داریم، هم گیاهی هم حیوانی، که لینک رو توی توضیحات قرار میدیم. ولی حتما سعی کنید یا به صورت هفتگی یا حالا ماهانه ویتامین دی 50000 رو بخورید یا به صورت روزانه ویتامین دی 1000 یا 2000 استفاده کنید. مکمل خوب بعدیمون میشه آلفا لیپولیک اسید، یه ترکیب شبه ویتامین که از کبد خودمون هم سنتز میشه. این ترکیب معمولاً باعث برداشت بهتر گلوکوز توسط سلول ها در خون میشه، از طرفی باعث میشه استرس اکسیداتیو در بدن کم بشه و کلاً حمایت های سلول های عصبی هم بیشتر انجام میده. منابع غذایش بیشتر منابع مثل گوشت، جگر و حتی سبزیجات مثل بروکلی و اسفناج هست، هرچند مکملش هم در افراد دیابتی توصیه میشه که استفاده کنن. فقط باید دقت کنید اگر مشکلات تیروئیدی مثل هایپرتیروئیدی یا هایپوتیروئیدی دارید یا از اون ور مشکلات کمبود ویتامین B1 یا تیامین دارید یا درگیری های کبد دارید، مثلا حالا کبد چرب یا حتی سیروز کبد، این مکمل باید خیلی خیلی با احتیاط مصرف بشه و گاهی اصلا ما توصیه نمی‌کنیم. مکمل ششمون میشه پروبیوتیکا. پروبیوتیکا همونجور که می‌دونیم باکتری های مفید دستگاه گوارش هستن که اومدن خالص سازی شدن و حالا از طریق مکمل ما اونها رو دریافت می‌کنیم یا حتی از طریق منابع غذایی. منابع غذاییش هم یا از اون منابع غذایی که به صورت طبیعی پروبیوتیک دارن مثل انواع ترشی‌ها، کیمچی، یا حتی مواد غذایی که به صورت غنی شده ممکنه ما استفاده کنیم مثل شیر
غنی شده، ماست غنی شده، حتی بیسکویت غنی شده با پروبیوتیک که ما اونها رو استفاده میکنیم. دیدن پروبیوتیک ها باعث سلامت بهتر دستگاه گوارش میشن و از اون طرف توی هضم و جذب کربوهیدرات ها و قندها نقش اصلی دارن و باعث میشن قند خون آرومتر بالا بره. حتی دیدن خارج از اون باعث بهبود عملکرد پانکراس میشن و انسولین بهتری ترشح میشه که همه اینها کمک میکنه که سطح قند خون بهتر بشه. مکمل هفتمون هم میشه دارچین که حالا یا به صورت پودر هست یا اینکه عصاره دارچین رو خالص سازی کردن و از اون داریم استفاده میکنیم. در رابطه با دارچین که اصلا ما ویدیو جداگونه داریم، فواید و مضراتش رو کامل براتون توضیح دادیم. فقط دقتی که در رابطه با مکملش باید بکنید اینه که مکمل دارچین از چه منشأی گرفته شده. چرا که ما دو نوع دارچین توی بازار داریم، دارچین هندی و دارچین حالا چینی، اصطلاحاً اصلی و تقلبی هم میگن که باز در خصوص این ما ویدیو داریم نحوه شناختش. ولی خب اون دارچینی که حاوی کومارین بیشتری هست میتونه برای ما زیاد خوب نباشه، چرا که کومارین یه ترکیب سمی هست که برای کبد میتونه مشکل زا باشه. به خاطر همین خیلی مهمه که مکملی رو که میخواین استفاده کنین دقت کنین که کومارین نداشته باشه و مقدارش خیلی خیلی پایین باشه. امیدوارم این ویدیو هم به درتون خورده باشه.